امشب در 24 دیدار مقامات اسرائیلی و دولت ترامپ در آمریکا درباره مقابله با جمهوری اسلامی. اندیشکده انجمن خاورمیانه میگه تغییر رژیم در ایران استراتژی احتمالی ترامپ. تهران میگه فشار حداکثری نتیجه نمیده. احتمال انتخاب ران دسنتس برای تصدی وزارت دفاع آمریکا. وال استریت ژورنال میگه ترامپ بعد از اتهامات علیه هکست نام فرماندار فلوریدا رو برای هدایت پنتاگون مطرح کرده. و هشدار سازمان ملل درباره افزایش نگران کننده خشکسالی و تخریب محیط زیست در جهان. این گزارش میگه تا 27 سال آینده 3 نفر از هر 4 نفر با کم آبی روبرو میشن. استودیوی ایران اینترنشنال 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. آکسیوس میگه امروز مشاور امنیت ملی ترامپ و وزیر امور استراتژیک اسرائیل درباره مسائل خاورمیانه از جمله جمهوری اسلامی صحبت میکنن. همزمان بعضی محافل سیاسی از جمله اندیشکده انجمن خاورمیانه در تحلیل استراتژی احتمالی دولت ترامپ در قبال جمهوری اسلامی میگن تغییر حکومت در ایران میتونه از محورهای اصلی سیاست خاورمیانه یک کاخ سفید باشه. همزمان اما محمد جواد ظریف در فارن افیرز نوشته سیاست فشار حداکثری در برابر تهران جواب نمیده و آمریکا باید به دنبال توافقی تازه باشه. در همین حال مجید تخت روانچی معاون سیاسی وزارت خارجه تهدید کرده در صورت فعال شدن مکانیزم ماشه ایران از پیمان منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای NPT خارج میشه. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، خب خیلی از نگاه‌ها الان متوجه دولت جدید ترامپ هست که چه سیاستی در مقابل جمهوری اسلامی اتخاذ خواهد کرد با توجه به شخصیت آقای ترامپ و اینکه تصمیم گیری هاش الزاماً قابل پیش بینی نیست. هیجان این هم بیشتر شده، اما یک چیزی مشخصه، این که اسرائیلی ها میتونن تاثیر خیلی زیادی بذارن و الان هم اولین دیدارها شروع شده. همینطوره. روشن البته نیست که آقای ترامپ چه خواهد کرد در رابطه با جمهوری اسلامی. خودت هم بهش اشاره کردی، اسرائیل به هر حال داره فرستاده خودش، مشخصا آقای درمر وزیر امور استراتژیک هست، اما بسیار به آقای نتانیاهو نزدیک. این دومین بار هست که داره به ایالات متحده سفر میکنه. مشخصا معلومه که از سمت آقای بنیامین نتانیاهو داره به این سفر میاد. برای دفعه دوم با آقای ترامپ قرار هست. دفعه اول قرار بود که صحبت بکنه، مشخصا با هم دو نفر تنهایی صحبت کردن 5-6 روز بعد از برگزاری انتخابات ریاست جمهوری در ایالات متحده بود. این دفعه دوم هست که آمده و قرار هست که با آقای والتز مشاور امنیت ملی که آقای ترامپ انتخاب کرده صحبت بکنه راجع به گروگان‌ها، راجع به مسائل مربوط به حماس و اسرائیل و از جمله تهدیداتی که جمهوری اسلامی داره متوجه خاورمیانه میکنه. آقای ترامپ از این افراد، از این فرستادگان استفاده میکنه، داره فکرهاشو میکنه راجع به اینکه با جمهوری اسلامی چه خواهد کرد و روشن نیست برای ما که چه سیاست مشخصی رو در پیش خواهد گرفت آقای ترامپ در قبال جمهوری اسلامی. جسور گریخته باید ببینیم، قطعات مختلف پازل رو کنار هم بچینیم تا ببینیم چه پیش خواهد آمد. آن چیزی که پیش از این در زمانی که قبل از انتخابات ریاست جمهوری بحثایی که میشد، زمانی که بحث حمله اسرائیل به جمهوری اسلامی مطرح بود، آقای بایدن گفت که به تاسیسات هسته ایران حمله نشه. آن زمان آقای ترامپ میگفت اتفاقا اولین جایی که اسرائیل باید بزنه تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی هست. این روزها هم که افرادی که او انتخاب کرده صحبت میکنند اینجا و آنجا، روشنه که مسئله هسته‌ای یکی از بحث‌های محوری خواهد بود در رابطه با آنچه که دولت ترامپ در رابطه با جمهوری اسلامی در پیش خواهد گرفت. آقای بولس که یکی از انتخاب‌های آقای ترامپ هست برای امور خاورمیانه، پدر همسر دخترش هست، با مجله لوپوان فرانسه گفتگویی رو انجام داده. میگه که 3 تا محور رو این آقا مشخص کرده در رابطه با سیاست ترامپ در قبال جمهوری اسلامی. یکی بحث هسته‌ای است که به نظر میرسه که در وهله اول برای آقای ترامپ اهمیت داشته باشه. دیگر بحث موشک‌های بالیستیک جمهوری اسلامی که میگن نه فقط برای اسرائیل بلکه برای کشورهای حوزه خلیج فارس هم تهدید آمیز به شمار میره این موشک‌های بالیستیک. و بحث سوم هم بحث گروه‌های نیابتی، یعنی آقای ترامپ که کارش رو شروع
بکنه در کاخ سفید، این سه تا رو محور اصلی قرار خواهد داد، بیشتر تا رفتارهای جمهوری اسلامی. اینها چیزهایی است که داریم از سمت کسانی که آقای ترامپ اونها رو انتخاب کرده میشنویم. اما اگر نگاه بکنیم به تینک تانک ها، به اندیشکده ها، همین که خودت اشاره کردی بهش، انجمن خاورمیانه، چیزی که نوشتند اینه که به نظر میرسه با توجه به اون 4 سال تجربه که آقای ترامپ در قبال جمهوری اسلامی اندوخت، در این 4 سال دوم بیشتر به سمت تغییر رژیم بخواد در رابطه با جمهوری اسلامی پیش بره. باز اینها چیزهایی است که از اندیشکده ها میاد بیرون، توصیه هایی که ممکنه که از این اندیشکده ها به اطرافیان آقای ترامپ انجام بشه. چیزی که میدونیم این که آقای درمر وزیر امور استراتژیک اسرائیل اینجاست، مشخصا راجع به جمهوری اسلامی صحبت خواهند کرد. اون چیزی که آقای ترامپ میخواد در قبال گروگان ها، در قبال حماس انجام بده برای ما روشن‌تره. توییتی که انجام داده بود بسیار گویا بود، اینکه تا قبل از اینکه من کارم رو شروع بکنم اینها باید آزاد بشن، وگرنه حماس بهای سنگینی خواهد پرداخت. آقای نتانیاهو هم بسیار استقبال کرد و گفت که این اولین باره که فشار رو روی اون کسی گذاشتن که باید بگذارند، یعنی حماس و نه اسرائیل. اینها در رابطه با گروگان‌ها، در رابطه با حماس بسیار روشن‌تر. جمهوری اسلامی رو باید ببینیم، ولی فشار نتانیاهو فرداد ادامه داره بر آقای ترامپ. ممنونم از تو. همکارم سمیرا قرایی در وزارت خارجه. بهنام طالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی، هم از واشنگتن به ما پیوسته. آقای طالبلو، واقعا می‌بینید در دولت ترامپ این ظرفیت و این احتمالاً خاص رو که دنبال تغییر رژیم در ایران باشن؟ ممنونم از دعوتت فرداد خان. امکانش وجود داره، ولی فعلا به نظر من، این نظر شخصی البته، فعلا کمرنگه. در حال حاضر این تیم ترانزیشن آقای ترامپ که آقای هوک در اون تیم هست واسه وزارت خارجه و یه سری دیگران واسه شورای امنیت ملی که طبیعتاً بینا میشه گفت هاک هستن یا عقاب هستن در رابطه با سیاست خارجه آمریکا با ایران، اونا بر اساس این سه تا محوری که خانم قرایی الان فرمودن، اولویتشون مانع ایجاد کردن واسه جمهوری اسلامی که بتونه تنش‌ها رو تو اون سه تا محور، هسته‌ای، موشکی و پهپادی و چریکی یا نیابتی رو تشدید کنه. طولان مدت هنوز میان این حزب ریپابلیکن که واقعا یک بحث عظیمیه که آیا خل اصطلاح کنن جمهوری اسلامی رو، تضعیف کنن جمهوری اسلامی رو، یا واقعا از فرصت استفاده کنن برن سراغ رژیم چینج. برای همینه وقتی ما این بینابین حرفای خود آقای ترامپ زمانی که کاندید بود 2015 تا 2016 ترم اولش رو نگاه کنیم، 1.5 سال طول کشید، یارمون نره، 1 سال و اندی طول کشید که از خود برجام خارج بشه و بعد از اونم حدوداً 6 ماه طول کشید تحریما برگرده، بعد از اون 6 ماه طول کشید مجوزا گرفته بشه، بعد از اونم واقعا اون سیاست فشار حد اکثری اونم بیشتر در قالب اقتصادی و سیاسی نه نظامی پیاده شده بود علیه جمهوری اسلامی. و اینا رو اگه ما بینابین اینا رو نگاه کنیم و هم دیگه وصل بدیم، به نظر من میشه که گفت کم رنگ خواهد بود ولی وجود خواهد داشت. اگر هم نگاه کنیم تو حوزه حقوق بشری، اگر خود شخص آقای دونالد ترامپ یا اونایی که در ادمنستریشن ایشون خواهند بود، مانند آقای مایک والتز یا مانند آقای روبیو، به اندازه کافی فشار نیارن روی این موضوع تغییر نظام و نگاه کردن به میدان هستی که به نظر مخلص نه منطقه است نه موضوع هستیه، ولی آنچه که در داخل کشور اتفاق میفته، یعنی در داخل کوچه های ایران، یعنی اون جنگی به اصطلاح بین خود دولت و ملت. آدمای دیگه ای هستن در واشنگتن که شاید به دنبال این خواهند بود. دیروز اگه یادمون نره خود رئیس شورای سیاست خارجه مجلس یعنی سنای آمریکا، آقای سناتور ریش اگه اشتباه نکنم، در بین یکی از توییت هاش که انتقاد کرده بود از دولت بایدن واسه کم بودن و دیر بودن این تحریم های نفتکشی، گفته بود پس اعمال تحریم های قانون مهسا چی شد؟ و اینم یک آزمایش بسیار مهمیه اگه دولت جدید دونالد ترامپ اصلا وفادار بمونه به اون تحریم های قانون مهسا یا خیر. این مقاله ظریف رو حتما دیدید در فارن افیرز که میگه که ایران آماده مذاکره است با همه از جمله آمریکا. چقدر به نظرتون این سیگنال ها از تهران نشان دهنده این هستش که پذیرفتن که بخوان یا نخوان مجبور خواهند شد در مقطعی با دولت ترامپ مذاکره کنن؟
به نظر من هنوز یک جنبه بسیار قوی و ایدئولوژیک در تهران وجود داره، در رأس اونم به نظر من آقای خامنه‌ای و تمامی این دستگاه سپاه و اینا، که به خاطر اون سه تا عنصر اصلی که دولت دونالد ترامپ در ترم اول تحت عنوان این سیاست فشار حداکثری تونست علیه جمهوری اسلامی موفقانه پیاده کنه، یکی اون کشته شدن قاسم سلیمانی، دو این اعمال تحریم‌های بسیار سنگین مخصوصا نفتی و پتروشیمی و فلزی، و سوم هم اون تابو شکنی در واشنگتن که میتونن حداقل لفظی کنار ملت وایسن هر دفعه که ملت میره تو کوچه علیه دولت تظاهرات میکنه. به نظر من این ستا رو ما با هم دیگه اضافه کنیم، اون یک سقفی ایجاد میکنه واسه این سیاست نوینی که به نظر من هم آقای عراقچی، هم آقای تخت روانشی، هم آقای پزشکیان به دنبال اون خواهند بود و در رأس اون تیم آقای ظریف که تو این مقاله فورن افیرزشون به سمت این سیاست رفتن. یعنی به نظر من این یک تله است، این یک دامیه که آمریکا رو دست پاشون رو یه خود ببندن و مانع ایجاد کنن بین آمریکا و همپیمان اصلی سیاسی آمریکا در اون طرف اقیانوس اطلس، یعنی این اتحادیه اروپا به اضافه انگلیس، که نتونن برن سمت همون اون مکانیزم ماشه و یک حل سلاح فشار دیپلماتیک ایجاد بشه و آمریکا رو توی این بکشمکش‌های مذاکرات هسته‌ای یا از طریق این مذاکرات پنهان دو جانبه یا رو در روی چند جانبه بکشه که فقط این تاریخ مصرف این مکانیزم ماشه basically تموم بشه. یک بازیگر خیلی مهم طبیعتاً این وسط اسرائیل هست. نقش اونها رو چطور می‌بینید و کجا می‌بینید در این معادله؟ اونم به اصطلاح یه میدان بسیار مهمیه که اگه دولت ترامپ واقعاً بره سمت یک نوع دنبال یک نوع دیل جدید یا برجام جدید یا چیزی به اصطلاح کمتر برجام جدید که من اونو بعید می‌دونم، ولی باید حزب ریپابلیکن، بخش اون سنتگرای اون حزب ریپابلیکن، این یک نگرانی بسیار وسیع و مهمی میان این حزب که شاید ترامپ به دنبال یه چیزی باشه با جمهوری اسلامی مانند اونی که دیدیم با نوردکره که اتفاقا هم اونم به نتیجه نرسید، ولی به هر حال اون نگرانی وجود داره در رابطه با ایران واسه اون بخش تندرو و سنتگرای حزب ریپابلیکن. ولی در عین حال همونطور که گفتم واقعا یک سقفی وجود داره واسه این نوع مذاکرات و به نظر منم میان این مذاکرات و میان تغییراتی که در منطقه ما میبینیم پیروزی‌های متعدد اسرائیل علیه این شبه نظامی‌های ایران، علیه برنامه نظامی ایران، علیه برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی میتونه واقعا یک سقف دیگه ایجاد کنه واسه این دستگاه دیپلماسی به احتمال واسه این دستگاه دیپلماسی دولت دونالد ترامپ. ولی اگه دونالد ترامپ تصمیم بگیره به همپیمان مهمش در منطقه یعنی اسرائیل یک طرحی رو بریزه که تمام موضوعات منطقه رو، تمام کشورهای منطقه رو عین زمان جنگ سرد از زاویه فشار ایجاد کردن علیه نه تنها برنامه هسته‌ای ولی تمام این سیاست‌های خارجی جمهوری اسلامی ایران ببینه، پس میتونه واقعا این بازدارندگی نظامی رو یک کارت رو بسیار قوی بذاره روی میز علیه جمهوری اسلامی. ولی اونم جای شک داره به خاطر اینکه دونالد ترامپ هم بار اول هم بار دوم قول داده بود هم به حزب ریپابلیکن، اون بخش جدید این حزب که کمی بیشتر انزواگرا هست، هم به مردم آمریکا که کمتر خواهد نیروها رو و تمرکز سیاسی رو به خاورمیانه داد. ممنونم از شما. بهنام طالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی از واشنگتن. در همین ارتباط با جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو هم گفتگو می‌کنیم. آقای برزگر، مهمان قبلیمون اشاره کرد که بخش قابل توجهی از طرفداران آقای ترامپ و تا اندازه زیادی خود او رویکرد انزواگرایانه در سیاست خارجی دارن. با توجه به این چقدر واقعا این حرف‌ها و احتمال‌ها که او ممکنه در دولت دومش به دنبال تغییر رژیم در ایران باشه رو میشه جدی گرفت؟ با سلام به شما آقای فرهزاد.
بله، ببینید طیفی بزرگ و قدرتمند در حزب جمهوری خواه با همون شعار آمریکا اول و در واقع عظمت رو به آمریکا بازگرداندن، سیاستی در مجموع انزواگرایانه رو دنبال میکنن برای اینکه منابع رو متمرکز کنن در داخل کشور. اما واقعیت امر این هستش که اقتصاد بیش از اون جهانی شده که در واقع با چنین رویکردهایی بشه کاملا اجراش کرد. شما اصلا جمهوری اسلامی رو کنار بگذارید، به مناسبات ایالات متحده با چین و کشورهای عضو بریکس در واقع نگاه بکنید، میبینید که این امر وجود داره. یا حتی رویکردی که ترامپ در مقابل همسایگان خودش یعنی مکزیک و کانادا داره، یعنی به این سادگی نیست که اگر بخوان هم در واقع یک سیاست انزواگرایانه یا کمتر مداخله بکنن در نقاط مختلف به عنوان ابرقدرت اصلی در جهان، این عملا امکان پذیر نیست. با تحولاتی که در مناطق بحرانی متعدد در واقع مواجه هستیم باش، متحدان آمریکا طبیعتا فشار میارن و خواستار مداخله آمریکا هستن. مهمترینش جنگ اوکراین هست و درگیری با روسیه که برای اروپا اهمیت حیاتی داره. مسئله بود و نبود هست براشون. در شبه جزیره کره با وضعیتی که کره شمالی ایجاد کرده، خب همسایگانش کره جنوبی، ژاپن متحدان اصلی آمریکا هستند، استرالیا، در واقع عملاً چون این امکانی فراهم نخواهد بود. مسئله تغییر رژیم، ببینید و زمانی که شما در قدرت نیستید، خب یا به عنوان یک اندیشکده تینک تانک صحبت میکنید، بسیاری از در واقع فشارها و عوامل واقعی که در این معادله وجود دارن ممکنه در نظر گرفته نشه. از جمله خواستهای متحدان آمریکا در اینجا، حالا چه اسرائیل باشه چه اتحادیه اروپا باشه، که میبینیم بعد از همکاری نظامی جمهوری اسلامی با روسیه تا حد زیادی رویکرد قبلی خودش رو داره تغییر میده و به دنبال این هست که اعمال فشار بیشتری بکنه یا قاطعانه تر عمل بکنه. اما به هر حال وقتی که شما در قدرت هستید، در واقع مسائل دیگری رو هم در نظر میگیرید. تصور من این هستش که تغییر بنیادینی در این سیاست ایجاد نشده در غرب که مهار جمهوری اسلامی اقدامی است عملی‌تر، ممکن‌تر و کم هزینه‌تر در مقایسه با تغییر رژیم، به ویژه با توجه به حوادثی که در دو کشور همسایه ایران یعنی در افغانستان و عراق هم افتاد و تبعات و پیامدهای خیلی جدی برای سیاست داخلی و اقتصاد آمریکا در واقع به همراه داشت. بنابراین اگرچه تقریبا تمام کسانی که نامزد تصاحب سمت‌های کلیدی در دولت دوم ترامپ هستند، شاید در هیچ مورد به اندازه جمهوری اسلامی با هم اتفاق نظر نداشته باشند. یعنی اگر مواضع و صحبت‌های اونها رو مقایسه بکنیم، با هم دیگه نگاه بکنیم، به این اندازه که در مقابل جمهوری اسلامی تکلیف براشون روشن هست، در موارد دیگه مثلا نحوه مواجهه با چین یا روسیه این اتحاد نظر و این اشتراک نظر وجود نداره. این کار رو طبیعتاً برای دولت ترامپ آسان‌تر خواهد کرد که بتونه سیاست فشار حداکثری خودش رو از آغاز و با شدت و شتاب بیشتری پیش ببره. اما اینکه آیا واقعا این رو سوق بدن به سمت تغییر رژیم در ایران، حداقل به نظر نمیرسه که الان در دستور کار باشه. در تهران چی فکر میکنید خامنه‌ای پی مذاکره با دونالد ترامپ رو به تنش مالیده؟ به نظر من بله، همونطور که قبلا هم بوده و الان هم نشانه‌هاش رو می‌بینیم. منتها خب ببینید الان تا 20 ژانویه که اتفاقی نمیفته. جمهوری اسلامی میتونه هر نوع تهدیدی که بخواد انجام بده، بگه اگر مکانیزم ماشه رو فعال بکنید ما از NPT خارج میشیم، ما الان تزریق گاز به سانتریفیوژهای جدید رو آغاز کردیم، غنی‌سازی رو ادامه میدیم، به حمایتمون از نیروهای نیابتی ادامه میدیم. همین اینها رو میتونه بگه، ولی در عمل در واقع وقتی که ترامپ وارد کاخ سفید بشه دستش بسته خواهد بود. به ویژه اینکه به هر حال با دوره اول تفاوت فوق‌العاده‌ای هست، یعنی اساساً در 4-5 دهه گذشته به هر حال
سرانجام جمهوری اسلامی و اسرائیل به رویارویی نظامی مستقیم رسیدن و این یک مرزی است که از اون عبور شده. بازگشت به شرایط پیش از اون به نظر من به این سادگی متصور نخواهد بود. بنابراین هم برای در واقع افکار عمومی در داخل و تصفیه حساب‌های خودشون ممکنه که این شعارهای تند و تیز رو بدن، ولی فراموش نکنیم که همزمان سیگنال‌هایی رو هم دارن میدن که در واقع راه مذاکره و معامله باز هست. از اون دیداری که گفته شد ایلان ماسک با ایروانی کرده تا مقاله‌ای که حسین موسویان نوشت و در اونجا ترامپ رو تشویق کرد که بیاد و به یک در واقع توافق همه‌جانبه با جمهوری اسلامی برسه و تاریخ ساز بشه، تا مقاله ظریف که شما بهش اشاره کردید و همین به هر حال حتی مذاکره‌ای که البته موفق نبود با سه کشور اروپایی. یعنی جمهوری اسلامی این ابزار رو رها نخواهد کرد، با این امید که بتونه زمان بخره، با این امید که بتونه اختلاف ایجاد بکنه، از جلوگیری یک اجماع جهانی در واقع جلوگیری بکنه. اما میدونن که به هر حال در این شرایط کاملا عوض شده. خود خامنه‌ای بیش از هر کسی و بهتر از هر کسی میدونه که تا چه اندازه ابزارهایی رو که در اختیار داشته و از همه مهمتر در رأس اونها حزب الله رو از دست داده و طبیعتاً با قدرت کمتری در این پشت میز مذاکره خواهد نشست. تصور من این هستش که اگر در واقع با این قاطعیتی که ترامپ الان داره صحبت میکنه، مثلا در مورد گروگان‌ها دیدیم چطور صحبت کرد، یا صحبت‌هایی که مقام‌های مختلف از مشاور امنیت ملی تا مارکو روبیو در واقع دارن صحبت میکنن، به نظر میرسه که جمهوری اسلامی هیچ چاره‌ای نداره جز این که به تن بده به مذاکره و در واقع از بروز و بدترین حالت که میتونه پیامدهای جدی تا حد سقوط نظام رو به دنبال داشته باشه جلوگیری بکنه. ممنونم از شما. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. وال استریت ژورنال میگه دونالد ترامپ در حال بررسی جایگزینی پیت هگست با ران دسنتس فرماندار فلوریدا برای تصدی وزارت دفاع. بنا به این گزارش این تصمیم بعد از اون مطرح شده که سناتورهای جمهوریخواه نگرانی‌های جدی درباره اتهامات علیه هگست مجری سابق فاکس نیوز مطرح کردند. دسنتس که سابقه خدمت به عنوان وکیل نیروی دریایی در عراق و زندان گوانتاناما رو داره، برای نامزدی حزب جمهوریخواه برای انتخابات ریاست جمهوری با ترامپ رقابت کرد. همزمان رسانه‌های آمریکایی میگن هکرهای جمهوری اسلامی از همین حالا نامزد دونالد ترامپ برای ریاست FBI رو هدف حملات سایبری قرار دادن. بر اساس گزارش‌ها هکرها به بخش از مکالمات و مکاتبات گسپاتل با هم دست پیدا کردند. تیم دوره انتقالی ترامپ در بیانیه‌ای به CNN گفته که پاتل نقش کلیدی در تلاش‌های دور اول ترامپ علیه جمهوری اسلامی داشته و در دور دوم هم به عنوان رئیس FBI سیاست‌های ترامپ رو برای محافظت از آمریکا در برابر دشمنانش اجرا خواهد کرد. همکارم آرش علایی در کنگره آمریکا به ما پیوسته. با این توطئه ها برای هک کردن کشپاتل شروع بکنیم، چه جزئیات بیشتری میدونیم؟ ببین، خب آقای کشپاتل کیست؟ ایشون یکی از افراد معتمد دونالد ترامپ هست. مدت هاست که از آقای ترامپ دفاع میکنه در مطبوعات. همیشه به عنوان یک شخصیت تلویزیونی بیشتر مطرح بود، با اینکه خودش آدمی است که در سوشال میدیا بسیار جنجالی است. گفته‌هاش در مورد مخصوصا جمهوری اسلامی هم بارها و بارها ایشون به طور مستقیم دولت بایدن رو در مورد سیاستی که جمهوری خواهان بخش عمده ایشون سیاست مماشات میخونن با جمهوری اسلامی از دولت بایدن به شدت انتقاد کرده بود. تا حدودی می شود گفت واشنگتن غافلگیر شد از اینکه آقای ترامپ کشپاتل رو به عنوان رئیس FBI می‌خواهد معرفی بکند. ایشون فردی است که میگوید که خواهان تعطیلی بعضی از ساختمان‌های اصلی FBI در شهر واشنگتن دی سی است، مخصوصا در همین خیابان پنسیلوانیا، ساختمان ادگار هوور، ساختمانی که نزدیک 8-9 هزار مأمور FBI اون تو کار میکنن. ایشون میگوید چرا اینا باید از صبح تا شب در دفتر باشن در واشنگتن دی سی؟ برید بیرون، برید ایالت‌های دیگر پلیس باشید. میخواد این ساختمان رو تبدیل کند به موزه دیپ استیت، موزه دولت مخفی، اون چیزی که بخش‌هایی از جمهوری خواهان مخصوصا افرادی که نزدیکتر به
ترامپ هستن، مگا ریپابلیکن ها بسیار بهش اعتقاد دارن. این دیپ استیت، دولت مخفی یا دولت پنهان، بنابراین شخصیت جنجالی است. در مورد جمهوری اسلامی هم که موازش مشخص است، به شدت مخالف بوده. حالا اینکه آقای کش پاتل هم قربانی حملات هکری جمهوری اسلامی می شود، بنابراین اینا رو وقتی میذارید کنار هم خیلی تعجب برانگیز نخواهد بود. به نظر میاد اطلاعاتی هم سرقت کردن. CNN نمیگوید چه اطلاعاتی، خود کمپین ترامپ هم پاسخ نداده است در این زمینه که چه اطلاعاتی از ایشون سرقت شده. ولی خب فرداد این دومین فردی است که در طول یک هفته اخیر ما میشنویم از اعضای کابینه دوم ترامپ که مورد حمله هکرهای جمهوری اسلامی قرار گرفتن. دیگری آقای تاد بلانچ بود، ایشون هم یکی از اعضای کابینه دوم ترامپ خواهد بود. وکیل سابق آقای ترامپ بود در یکی از جلسات استیضاحش، خیلی نزدیک است به دونالد ترامپ. ایشون هم مورد حمله هکرهای جمهوری اسلامی قرار گرفته است. و بعدم قبل از اینکه اصلا انتخابات برگزار بشه، اگر یادت باشه اون موقعی که ما در شهر میلواکی بودیم در حال پوشش خبری کنفرانسیون جمهوری خواهان، اون موقع هم دوستان نزدیک آقای ترامپ مورد حملات هکری جمهوری اسلامی قرار گرفته بودن، از جمله راجر استون، یکی از افرادی که با آقای ترامپ خیلی نزدیک است، دوست نزدیکش است. بعداً مشخص شد از طریق ایمیل های ایشون دسترسی پیدا کردن به اسم بعضی از افرادی که در کمپین ترامپ کار می‌کردند. برگردم به موضوعی که اول همین مقدمه بهش اشاره کردیم که وال استریت ژورنال میگه شاید آقای دیسنتز نامزد آقای ترامپ بشه برای پست وزارت دفاع. چه میدونیم در مورد او و چه شده که ممکنه آقای هکست رو کنار بذاره؟ خب دو تا کاندیدا رو باید بذاریم کنار هم. پیت هکست کیست؟ آقای ران دیسنتیس کیست؟ پیت هکست کهنه سرباز آمریکایی در عراق خدمت کرده است، چندین و چند مدال گرفته است، شخصیت جنجالی، همونجور گفتی خبرنگار فاکس نیوز، انکر فاکس نیوز، مدافع آقای ترامپ به شدت، ولی فردی که در اون حزب جمهوری خواه جزو افراد در حاشیه بودن، افرادی مثل آقای پیت هکست. چند مثال دیگه هم در کابینه دوم ترامپ ما داشتیم، نامزدایی که شبیه ایشون بودن، مثل مت گیتس، اون نماینده جنجالی جمهوری خواهان در ایالت فلوریدا که همین 2 هفته پیش مجبور شد استعفا بدهد بعد از اینکه کمیته تحقیق و تفحص به دنبال ایشون رفت. در مورد پیت هکست هم همین به وجود آمد. الان هم امروز هم آقای پیت هکست در کنگره بود، اینجا سعی می‌کرد با جمهوری خواهان ملاقات کند و من به شما میگم تا حالا من همچین جمعیتی از خبرنگاران و فیلمبرداران دنبال یک نفر آدم در این کنگره ندیده بودم. باور کنید بالای 100 نفر بودن، انقدر زیاد بودن دوره ایشون و انقدر جنجالی است این داستان که یک جایی حراست سنا مجبور شد که تعداد خبرنگارانی که ایشون تعقیب میکنن رو محدود بکند که بیشتر از این تعداد دوربین اجازه ندارن دنبال ایشون هر لحظه راه بیفتن، همه جا برون. فشار روی پیت هکست زیاد هست. بخش حاشیه‌ای جمهوری خواهان، بخشی که بیشتر به تئوری‌های توطئه بیشتر علاقه دارند، ولی به نظر میاد که خیلی مشکل داشته باشد برای اینکه بخواد رأی اعتماد بگیرد. 6 تا سناتور گزارش میدهند که از جمهوری خواهان خیلی مطمئن نیستند و به ایشون رأی نمیدن. از اون طرف ران دیسنتیس، یک فردی که عضو بدنه اصلی جمهوری خواهان هست، شناخته شده است. من به شما قول میدم از اون سناتورهای جمهوری خواه بپرسید بین این دو نفر، اکثرشون میگویند ران دیسنتیس براشون راحت تر هست. و اینم یک نکته دیگری است، این است که به نظر میاد آقای ترامپ با اینکه میگفت میخواهد افرادی دور و برش بگذارد که همه جزء بدنه اصلی حزب جمهوری خواه نیستند، الان ران دیسنتیس وزیر دفاعش خواهد بود، میبینیم مارکو روبیو وزیر امور خارجه‌اش خواهد بود، میبینیم اینجا جان تون رهبر سنا، اینا همه اعضای بدنه اصلی حزب جمهوری خواه هستند و الان دور و بری‌های اصلی دونالد ترامپ. ممنونم از سوارش علی، خبرنگارمون در کنگره آمریکا از واشنگتن دی سی. شایان سمی، کارشناس امنیت ملی هم از ویرجینیا با ماست. آقای سمی، بریم در مورد رویکرد آقای دسنتز در مورد ایران صحبت بکنیم در مقایسه با آقای هکست. خب چون در رقابت‌های درون حزبی هم شرکت کرده، بیشتر شاید در مورد رویکرد او در مورد خاورمیانه بدونیم. اگر آقای دسنتز نامزد نهایی باشه برای وزارت دفاع، چه رویکردی میشه انتظار داشت در مقابل جمهوری اسلامی؟
با درود به شما جناب فرزاد گرامی و مردم شجاع ایران. ببینید آقای دسنتس به خاطر سابقه کاری به عنوان فرماندار و پیش از اون به عنوان نماینده مجلس نمایندگان یک سابقه کاری در زمینه سیستم‌های امنیتی و امنیت ملی ایالات متحده داره. به همون جهت هم مقایسه کردن ایشون با آقای پیت هگست یه مقداری دشوار خواهد بود، برای اینکه آقای ران دسنتس حتی در طول انتخابات مقدماتی حزب جمهوری خواه هم بارها و بارها به اقدامات تخریبگرانه جمهوری اسلامی اشاره کرده که امریکا اگر که ایشان رئیس جمهور میشد یا منتخب مردم جمهوری خواه بود، می گفت که ما باید مقابل تعرضات جمهوری اسلامی در مقابل اسرائیل سرسختانه بایستیم. حتی در سخنرانی هم که ایشون در کنوانسیون حزب جمهوری خواه انجام داد که تصاویرش رو هم داریم میبینیم، اونجا هم ایشون باز اشاره کرد به حکومت جمهوری اسلامی، نقش مخرب جمهوری اسلامی و اینکه چگونه باید سرسختانه و به اصطلاح بی‌تعارف و بدون مماشات با جمهوری اسلامی برخورد کرد. حالا آقای دسنتس تنها گزینه آقای ترامپ برای این پست نیست. حتی فرد دیگری را هم که در موردش صحبت میکنن، خانم جونی ارنست که سناتور از ایالت آیووا هست، ایشون هم سرسختانه تر از آقای ران دسنتس در مورد مقابله با جمهوری اسلامی است. پس من فکر میکنم اگر جمهوری اسلامی داره فکر میکنه که بخواد با کارهای مخرب به دونالد ترامپ یک پیشنهادی بده یا یک تعرضی داشته باشه، جواب بسیار سرسختانه و مشت تو دهنی بسیار سرسختی خواهد خورد. ولی او رقابت سنگینی هم با خود آقای ترامپ داشت. مثلا خیلی تصور بکنن که آقای هگست نزدیکتر به آقای ترامپ هست تا آقای ران دسنتس. چقدر ممکنه در قامت وزیر احتمالی دفاع به چالش‌هایی هم با ترامپ برخورد کنه؟ ببینید من فکر میکنم اگر هر دوتای این آقایون به این نتیجه برسن که هر دو به همدیگه نیاز دارن و هر کدومشون یک نیازمندی اون دیگری رو اجرایی میکنه، سر این مسئله هم با هم به تفاهم خواهند رسید. دقیقاً همون گونه که ما خاطرمون هست آقای ترامپ در سال 2015 آقای مارکو روبیو رو به عنوان مارکوی کوچولو معرفی میکرد، مسخرش میکرد، ولی الان به اون جایی رسیده که ایشان رو به عنوان وزیر خارجه خودش انتخاب میکنه. همچنین به آقای ران دسنتس. آقای ران دسنتس در واقع این صعود بسیار شدید و چشمگیر خودش به بالای مقامات در ایالات متحده رو مدیون آقای ترامپ هست. اگر نه ایشون یک فرد ناشناخته نماینده مجلس بود و بعد از اینکه ترامپ ایشون رو حمایت کرد، ایشون آمد و شد فرماندار ایالت فلوریدا که در دور دوم انتخاباتش در سال 2022 با اختلاف نزدیک 2 میلیون آرا کاندیدای دموکرات رو شکست داد. پس میبینیم که اینها به همدیگه میدونن که احتیاج دارن. همه اینها یک طرف دیگر همین هست که آقای ترامپ در زمینه انتخاباتی خودش یک سری سرمایه سیاسی به دست آورده. الان سرمایه های سیاسیش رو نمیخواد روی کاندیداهایی که مشکل آفرین هستن، مثل آقای هگست، مثل ممکنه در آینده آقای رابرت کندی جونیور، اونها صرف بکنه. پس میاد دنبال کسانی که میتونن بهش کمک بکنن ولی خودشون هم میدونن که بدون دونالد ترامپ هیچ کاره بودن. ممنونم از شما. شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ما. تمام. بر اساس تازه ترین گزارش سازمان ملل که در ریاض در نشست کنوانسیون مقابله با بیابان زایی منتشر شده، در جهان تا 27 سال آینده از هر 4 نفر 3 نفر با مشکل کم آبی و خشکسالی روبرو میشن. بنا به این گزارش همین حالا هم خسارت خشکسالی در جهان سالانه به بیش از 307 میلیارد دلار رسیده. در این گزارش به نقل از کارشناسان آمده که گسترش شهرها، از بین بردن جنگل‌ها و برداشت بی‌رویه آب از چاه‌ها و رودخانه‌ها باعث شده تا زمین نتونه مثل گذشته آب رو در خودش نگه داره.
نیکاهنگ کوثر، تحلیلگر حوزه آب و محیط زیست از استودیوی ما در واشنگتن دی سی به ما پیوسته. ممنونم آقای کوثر که دعوت ما رو پذیرفتید. چقدر اهمیت داره این که تغییر رویکرد صورت بگیره از رویکرد واکنشی به رویکرد پیشگیرانه در موضوع محیط زیست؟ درود بر شما. بعد از اینکه دهه‌ها دانشمندان خواستار این بودن که دولت‌ها از واکنش وارد مرحله در حقیقت پیشگیرانه بشن، بالاخره الان این اجلاس که در عربستان داره برگزار میشه روی این قضیه دارن سهه میگذارن. در طول چند دهه گذشته ما شاهد این بودیم که به واسطه تغییرات اقلیمی بسیاری از مناطق قربانی خشکسالی‌هایی شدن که الان میدونیم نقش انسان درشون بسیار زیاد بوده. ایران هم جزو همون مناطقی هست که متاسفانه خشکسالی انسان محور یا انسان ساخته داره اون رو به سمت نابودی میکشونه. نکته بسیار مهمی که اینجا وجود داره این هست که تلاش دانشمندانی که در تهیه این گزارش نقش داشتن این بوده که یک هشداری بدن که اگر الان شروع نکنن خیلی از کشورها به تغییر رویه و اینکه بیان سرمایه گذاری رو حتما بیان انجام بدن در حقیقت روش‌های طبیعت محور که اولا بازدهی بسیار بالا داره و از نظر اجتماعی و اقتصادی هم اثر بسیار مثبت داره، میتوان خیلی از مناطق رو نجات داد. اما اگر دیر دست به اقدام بزنن کشورها یکی یکی قربانی خشکسالی خواهند شد و این مسئله خشکسالی میتواند تاثیرات اجتماعی و حتی سیاسی به بار بیاره که متاسفانه در برخی از مناطق اطراف ایران، یعنی چه در سوریه چه در عراق و کمی دورتر در یمن، آثارش رو به شکل بی‌ثباتی دیده ایم. در نتیجه جدی گرفتن این مسئله میتونه از منظر ایجاد ثبات برای آینده هم میسر باشه. و اگر ما در نظر بگیریم که آینده نسل‌های بعد چگونه خواهد بود، هر کسی که بچه دار میشه این احساس مسئولیت رو بکنه که برای آینده فرزند خودش شرایطی رو فراهم بکنه، بایستی بیاد و در چارچوبی مشارکت بکنه در بهتر شدن وضعیت جامعه خودش و همچنین وضعیت منابع آبی و محیط زیست خودش. و این نکته است که به نظر من بایستی بیشتر راجع بهش صحبت بشه. اون نکته که اشاره کردید راه حل‌های طبیعت محور، اون رو یکم بیشتر باز می‌کنید. چه هستن این راه حل‌ها؟ ببینید، مثلا شما بتونید از راهکاری استفاده بکنید که طبیعت درش نقشی بازی میکنه. به عنوان مثال ما مثلا یاد گرفتیم که در منطقه در جنوب استان فارس موجود بسیار کوچکی به نام خرخاکی که حشره هم نیست ولی یک بندپای خیلی کوچیک هست. این خرخاکی میتونه نفوذپذیری خاک رو افزایش بده. حالا اگر سیلاب رو در جایی ما مهار میکنیم و خرخاکی در اون منطقه وجود داشته باشه، میزان آبی که جذب زمین میشه بیشتر میشه. یعنی در حقیقت ما یک روشی به نام آبخوانداری داریم که خودش طبیعت محور هست. وجود خرخاکی هم میزان آبی که جذب آبخوان میشه رو تقویت میکنه. حالا در نظر بگیرید که این خرخاکی که خیلی از بچهای کوچیک باش بازی میکنن، این بشه یک ابزاری برای جذب بیشتر سیلاب‌ها. یکی از مسائلی که در همین گزارش سازمان ملل بهش توجه شده این هست که چگونه میتوان با روش‌هایی از جمله همین روش آبخوانداری بتوان در مناطقی که در حاشیه بیابان‌ها هستند یک جلوی بیابانزایی رو گرفت تا حد زیادی، بتوان فضای سبز بیشتری ایجاد کرد، بتوان منابع آب زیرزمینی رو تقویت کرد و به این واسطه یک از اتفاقاتی که خواهد افتاد اینه که در مناطق خشک شده‌ای که آب از دست داده بودن و جمعیت از دست داده بودن میتوان 2 مرتبه جمعیت رو به اونجا برگردوند و بتوان در حقیقت مهاجرت معکوس ایجاد کرد و اون مناطق رو پایدار کرد. یعنی کل نگاه این گزارش و نویسندگانش به این است که چگونه میتوان شرایطی پایدار ایجاد کرد، حالا از طریق روش‌های طبیعت محور. و این نکته خیلی جالب که در گزارش اشاره شده این هست که بازدهی این روش‌ها گاهی وقتا میتونه 27 باشه. یعنی اگر شما $1 سرمایه گذاری کنید تا $27 میشه این برگرده سرمایه شما، که این میتواند در اشتغال زایی در این مناطق مفید باشه و هم میتونه شرایط زیستی رو پایدار بکنه برای نسل‌های آینده. ما مثلا در مورد آب یک از بحث‌هایی که همیشه مطرح می‌کنیم این هست که اگر بتوان منابع آب رو طوری مدیریت کرد که آیندگان هم آب داشته باشند، خب این روش پایدار و متناسب با بحث توسعه پایدار و عدالت محیط زیستی ایجاد میشه. اما روشی که جمهوری اسلامی در طول این چند دهه پیاده کرده باعث شده که بیشتر منابع آب ما از بین بره، آبخوان‌ها خشک بشن، دریا
دریاچه‌ها از بین برن، رودخانه‌ها بمیرن و نهایتاً بسیاری از تالاب‌ها هم بمیرن. یک بحث دیگه هم که در این گزارش هست این که چگونه میتوان با استفاده از روش‌های مختلف محیط زیستی تالاب‌ها رو نجات داد، چون تالاب‌ها اهمیت بسیار زیادی دارن، نه تنها در جذب آب برای سفره آب زیرزمینی، بلکه در تعدیل دمای مناطق مختلف. و در مطالعاتی هم که انجام گرفته الان میدونن که در بعضی جاها خود تالاب میتواند میزان گرمای اون منطقه رو به هنگام خشکسالی حتی کاهش بده و حتی در شرایط عادی. از این منظر خیلی مهم است که بتوان با روش‌هایی که به محیط زیست آسیب نمیرسونن و حتی برگرفته از محیط زیست هم هستن بتوان برای آینده شرایط مطلوبی رو فراهم کرد. خیلی از کسانی که طرفدار بازار آزاد و کسب و کار هستن همیشه نگرانن که این سیاست‌های محیط زیستی هزینه‌اش این خواهد بود که ضوابط بیشتر دولتی باشه، کسب و کارها آسیب ببینن، مالیات بیشتر باشه، محدودیت استفاده از کربن باشه. چقدر فکر می‌کنید که در مقابل اون اتفاقا ممکنه از طریق فناوری، چون میخواد هوش مصنوعی باشه چه تصاویر ماهواره‌ای باشه، ممکنه یک راهکارهای فناوری محور هم وجود داشته باشه؟ 100% راهکار فناوری محور اتفاقا کمک میکنن به اینکه اجرای روش‌های طبیعت محور اثر بیشتری داشته باشن. در نظر بگیرید که اگر مثلا در دره مرکزی کالیفرنیا که یکی از بزرگترین مناطق کشاورزی دنیا هست، الان آب زیرزمینی داره از دست میده، ولی در طول سالهای اخیر سیلاب‌های اومده که نمیدونستن اون آب رو چطور مهار و استفاده بکنن. اگر با تلفیق روش‌های فناوری محور و طبیعت محور بتوان آب زیادتری رو درون سفره آب زیرزمینی مناطق مختلف، به ویژه در منطقه مثلا فرزنو یا کورکوران اونجا تزریق کرد، خب میزان نشست زمین کاهش پیدا میکنه. کاهش میزان نشست زمین باعث پایداری اون منطقه میشه. خب از طریق ماهواری میتوان میزان نشست و تغییرات رو بررسی کرد. از طریق روش‌های طبیعت محور میتوان وضعیت اونجا رو پایدارتر کرد. در نتیجه تلفیق اینها، اگر کسانی که سرمایه گذاری میکنن به این نتیجه برسن که از تلفیق اینها میتونن سرمایه خودشون رو در حقیقت تضمین بکنن و برای نسل‌های بعدی خودشون رو اون هم سرمایه رو به قول معروف منتقل بکنن، خب طبیعتا خود اونها هم وارد میشن. به این واسطه به نظر میاد بایستی یک همکاری وجود داشته باشه میان مراکز علمی، مراکز در حقیقت مدیریت مالی و همچنین کشاورزان که ذینفعان اصلی این ماجرا هستند. خیلی اوقات هم این خشکسالی‌ها و تغییرات دیگر اقلیمی اتفاقات جانبی رو به همراه داره که شاید در اون نگاه اول دیده نمیشه، مثل مهاجرت‌های گسترده، مثل در بعضی موارد جنگ‌های داخلی. حتی خیلی هستن که بحران سوریه رو متصل میدونن به خشکسالی‌های این کشور که باعث شد بسیاری از کشاورزان شاکی بشن، یا حتی از مهاجرت‌های گسترده‌ای که الان در اروپا یا آمریکای شمالی می‌بینیم. بعضی‌اش میگن متأثر از تغییرات اقلیمی است. چقدر خریدار این موضوع هستید؟ به شدت. اولا در نظر بگیرید که هر جایی که ما مدیریت بد آب و مدیریت بد محیط زیستی داشتیم، بحران اجتماعی داشتیم. حتی اگر شما بیاین نگاه بکنید مناطقی که در سال 1396 در دی ماه دچار بحران شد و ما شاهد از دست رفتن جان هموطنانمون بودیم، تمام مناطقی بودن که قربانی خشکسالی و مدیریت آب بد بودن، از ایزه گرفته تا تویسرکان گرفته تا درود گرفته تا قطریجان. و در طول سالهای اخیر بیشترین خسارت رو این مناطق دیدند از منظر انسانی و از منظر اقتصادی. اما نکته دیگر که در مورد سوریه، خب تردیدهایی هم وجود داره، اما میدانیم که مهاجرت عمده‌ای که در سالهای 2006 تا 2009 از استان حسکه در منطقه شرقی میان در حقیقت حوزه‌های دجله و فرات اتفاق افتاد و اینها مهاجرت کردند به شهرهای بزرگتر، خب بخش بزرگشون در حقیقت قربانی مدیریت بد آب و خشکسالی بودن. در یمن پایین اومدن سطح سفره آب زیرزمینی درگیری‌های درست کرد که بعداً جنگ داخلی اونجا هم شواهدی از آثار این خشکسالی رو ما داشتیم و در سومالی، در بسیار از کشورهای دیگر این رو داشتیم. در کشور ما هم متاسفانه دعوایی که بر سر منابع مشترک وجود دارد، مثلا بین حوزه‌های کارون و زاینده رود و بعد حوزه‌های دیگری که در فلات ایران مرکزی هستند، خب اینها می‌تواند اختلافات زیادی رو ایجاد بکنه که به واسطه مدیریت بد و فناوری محور، به قول معروف بتونیستی وزارت نیرو و مافیای آب بوده که برای گرفتن به قول معروف سهم بیشتر از بودجه سالانه اومدن سدهای رو ایجاد کردن که منابع آبی رو تقریبا از بین
آوردن برای مناطق پایین دست و یک بی‌عدالتی رو رقم زدن که متاسفانه میتواند آثار منفی داشته باشه. و اگر از الان نیروهایی که میخوان برای آینده برنامه‌ریزی کنند حواسشون به همین مسئله گزارش سازمان ملل و دستاوردهای علمیش نباشه، متاسفانه ما ثبات رو برای یک ایران دموکراتیک هم نمیتونیم فراهم کنیم. ممنونم از شما. نیک آهنگ کوثر، تحلیلگر حوزه آب و محیط زیست از استودیوی ما در واشنگتن دی سی. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم دوباره ببینید. تا فردا و برنامه بعدی، بدرود.